برادر میخوام یه چیز مهمی بهتون بگم. باشه بگو. برادر ما میخوایم برگردیم. برگردین؟ کجا؟ با صاحب خونه حرف زدم. اون به هم یکم مهلت داده. میخوایم برگردیم خونه خودمون. آخه چرا میخوای برگردی؟ داشتم فکر میکردم با صاحب خونتون حرف بزنم و وسایلتون رو بیارم اینجا، اما تو واقعا نمیفهمم. من نمیخوام اون خونه رو ترک کنم برادر. خاطرات داداش و زن داداشم اونجاست. من اونجا خیلی راحتم. امیدوارم برای این کارم یه وقت ازم ناراحت نشین. هر جور خودت راحتی. اما عزیزم یه چیزو یادت باشه، خدایی نکرده اگه مشکلی برات پیش اومد، درای این خونه همیشه به روی تو و عایشه بازه. میتونین برگردین اینجا. قدمت روی چشم خواهر. ممنون. شما نگران من نباشین. زنده باشی. الو؟ چی راست میگی؟ آره اسکندر، حاج محمود خودش بهم زنگ زد. گفت هر وقت بخوام میتونم برگردم خونه. واقعا؟ حاج آقا بهت گفت کی بوده؟ ازش پرسیدم اسکندر، اما اون گفت نمیخواد هیچ کس اسمشو بدونه. الو اسکندر، همه چی خوبه؟ آره گوش میدم. داشتم فکر میکردم کی میتونه باشه. خب اسکندر گوش کن. من میخواستم برم کلیدا رو از حاجی بگیرم. تو میتونی بری کلیدا رو بگیری؟ آره کلیدا رو میگیرم. شما آماده بشین، من میام دنبالتون. باشه. خداحافظ. خدا نگهدار. دیوونه شدی؟ چطور همچین کار احمقانه ای میکنی؟ چی کار کنم مامان؟ راه دیگه ای برام نمونده. اینطوری رحیم ازش متنفر میشه و ترکش میکنه. وقتی هم قیافش رو ببینه حالش بد میشه. کافیه. دیگه نمیتونم تحمل کنم. آخه تو چرا اصلا متوجه نیستی عزیزم؟ اگه توی این خونه بلایی سر اون دختر بیاد، همه میگن یا تو مقصری یا من. خب پس بگو چی کار کنم؟ فریده لطفا سعی کن بفهمی. عصبانیت چیزیه که آدمو کور میکنه. آدم عصبانی نمیتونه احساساتشو کنترل کنه و باید تاوان بده. راهی بلد نیستم. فریده من براش یه راه حل دارم. بهت میگم تو این وضعیت باید چی کار کنی. چه راهی برای این مشکل هست؟ منطقتو نمیفهمم. نمیتونم از پس این وضعیت بر بیام. فریده تو باید بری خونه خاله نوشین. برو آماده شو. خونه خاله نوشین یعنی خونه رحیم؟ ببین خونه خاله نوشین میمونی و با رحیم میری دانشگاه. کنارش میمونی. بعدش اونو کم کم اسیر عشقت میکنی. اسیر؟ مامان من رحیمو دوست دارم و میخوام مال من باشه. دختر احمق چرا اصلا نمیفهمی؟ باید اونجا بمونی و جاتو توی قلبش باز کنی. فقط وقتی کنارش بمونی جذب تو میشه. اما پدر قبول میکنه؟ نگران اون نباش، درستش میکنم باشه؟